سلام، من فیزیوتراپیست امیرحسین ربیعی راد هستم و در این ویدیو میخوایم در مورد تنگی کانال نخاعی بخش کمر با هم صحبت کنیم. اول از همه بیایم ببینیم تنگی کانال نخاعی به چه معنیه. در ساختار بدنمون میدونیم که نخاع از ستون مهرها و در واقع کانال نخاعی میگذره و در اینجا منطقه عبور اعصاب و نخاع رو میبینید و اینم نخاع و اعصابه. از هر بخش و بین دو تا مهره ریشه اعصاب بیرون میان و اینم جایگاه بیرون اومدن این ریشه اعصابه. اگر هر نوع خرابی در ساختار استخوان‌ها یا ستون مهره‌ها شکل بگیره، باعث فشار به نخاع و این اعصاب میشه و در نتیجه یک درد شدیدی رو میتونه در کمر و پا ایجاد کنه. تو این ویدیو میخوایم 5 تا حرکت ورزشی که 3 تای اول اونها برای بیشتر کاهش درد و کشش بخش کمریه و 2 تای دیگه از اونها برای تقویت ماهیچه‌های کمر و شکمه با هم توضیح بدیم و این حرکات رو بهتون نشون بدم. خیلی معطل نمی‌کنیم و بریم سراغ حرکات ورزشی. خب برای حرکت اول به این حالت دراز میکشیم و میتونید دستاتون رو در واقع بغل یا به صورت جمع شده روی شکمتون هم قرار بدید. این حرکت بیشتر برای در واقع آزادسازی تنگی کانال نخاعیه و یه ذره فضا رو بیشتر باز میکنه و فاصله بین مهره‌ها رو هم میتونه افزایش بده. در این حرکت شما سعی میکنید که در آن باسنتون رو بچسبونید به پایه‌های صندلی و پاهاتون رو به این حالت بذارید روی صندلی. و در این پوزیشن قرار گرفتید، سعی کنید کاملا استراحت کنید و در واقع یک آزادسازی رو بخش کمرتون هم حس میکنید. در همین حالت که هستید، سعی کنید 2 الی 3 دقیقه در واقع قبل از اینکه حرکات بعدی رو انجام بدید، حتما این حرکت رو انجام بدید. و به این صورت 2 الی 3 دقیقه به این حالتی که موندید، بعدش میریم برای حرکات بعدی. خب برای حرکت دوم میتونید تک تک پاها رو اینجوری به سمت بالا بیارید و اگه تونستید با دستتون مثلا داخل بکشید، یا برای کسایی که میخوان در واقع حرکت راحت تر انجام بشه براشون، یک حوله به این صورت رول کنید، بذارید زیر زانو و اینجوری بکشید. وقتی کشیدید حدود 30 ثانیه سعی کنید نگه دارید. وقتی این حرکت رو انجام میدید، یک کشیدگی و یک راحت شدن خیلی خاصی رو در بخش کمریتون حس میکنید. حتما این حرکت رو به طور 30 ثانیه نگه دارید و 3 تکرار انجام بدید. اگه براتون مقدوره که 2 تا پاتون رو به این صورت انجام بدید که انجام بدید. اگر هم که مقدور نیست، برای 1 پا انجام بدید و تک تک در واقع حرکات رو انجام بدید به این صورت. این بار تا جایی که میتونید خم کنید یا حتی به این صورت هم میتونید قرار بدید. این پا رو اینجا نشون بدم که راحت تر ببینید. به این صورت میکشید و 30 ثانیه نگه داشت و هر کدوم رو در واقع 3 ست انجام. برای حرکت سوم به حالت 4 دست و پا تقریبا در میاییم. سعی کنید که سرشونتون و مچ دستتون در یک راستا تقریبا قرار بگیره و وقتی که انجام دادید سعی میکنید به سمت عقب برید. یکی ممکنه اینجا دردش اجازه نده که بیشتر بره و سعی کنید به مرور زمان زمانی که دردتون کمتر شد، این حرکت دامنش رو بیشتر کنید و کامل روی پاتون بشینید به این صورت و در واقع اینجوری میاد پایین. این حرکت که انجام میدید در واقع کشیدگی خیلی خاصی رو دوباره در اطراف کمر و حتی آزادسازی خود مهرهای کمر رو هم حس میکنید. 30 ثانیه نگه میدارید و دوباره بلند میشید و به این صورت وای میستید. سعی کنید خیلی قوز کمرتون رو زیاد نکنید، خیلی هم بالا نرید. در حالت کاملا عادی سعی کنید روی مچ پاهاتون بشینید به این حالت. این مچ پا که نشستید، سعی کنید سرتون رو هم داخل ببرید و اینجوری کشیدگی خیلی خاصی رو در بخش کمری حس کنید. 30 ثانیه نگه میدارید و این حرکت رو تقریبا 4 الی 5 تکرار انجام میدید. و این شد حرکت سوم ما. قبل از اینکه بریم حرکت 4 و 5 رو بهتون نشون بدم، اگه تا اینجای ویدیو از ویدیو خوشتون اومده، لایک یادتون نره و با سابسکرایب کردن این کانال میتونید به جمع ما پیوندید و ویدیوهای جدیدی که میسازیم رو میتونید مطلع بشید و از اونها استفاده کنید. خب بریم برای سراغ حرکت 4. در طی حرکت 4 سعی کنید که در واقع به این حالت روی کمر دراز بکشید. در این حرکت یه چیزی که خیلی مهمه اینه که در طی حرکت شما باید یک سره
ماهیچه های شکم رو منقبض نگه دارید. اگر ماهیچه شکمتون رو منقبض نگه ندارید ممکنه حتی دردتون هم بیشتر بشه. پس این حرکت رو با دقت انجام بدید تا خدای نکرده افزایش درد نداشته باشید. برای این حرکت دوباره پاها رو به سمت شکم میاریم به این حالت و همونطور که گفتم یک دستمون رو میذاریم زیر کمر و یک دستمون رو هم میذاریم روی شکم. سعی کنید انقباض ماهیچه شکم رو حس کنید. وقتی که منقبض میکنید در واقع کمر به سمت پایین میره. شکمتون رو وقتی منقبض میکنید حالا پایتون رو میارید بالا و به این صورت پا رو دراز میکنید. دوباره این پا این حرکت رو در هنگامی که ماهیچه شکمتون منقبضه انجام بدید و انقباضتون رو ول نمی‌کنید و هر طرف رو تقریبا 15 تکرار انجام میدید و اگر تونستید حرکت رو در 3 ست تکرار کنید. خب در حرکت پنجم دوباره حالت 4 دست و پا در میایم و این بار هم دستامون در راستای سرشونمون و در واقع دست و پاهامون در یک راستا تقریبا باشه. برای حرکت که در واقع در ویدیوهای قبلی که مربوط به دیسک کمر و کمردرد هم بود که اون ویدیوها رو هم اینجا براتون تگ میکنم و اونها رو حتما توصیه میکنم که ببینید انجام میدادیم به این صورت که اول یک دست و پای مخالف رو با هم همزمان بلند میگیریم. اما اگر درد دارید و نمیتونید همزمان هم دست و هم پا رو بلند کنید سعی کنید ساده تک پا این رو انجام بدید. اما اگه در واقع میتونید که هر دوتا رو همزمان بلند کنید مثلا پای راستتون رو با دست چپتون همزمان بلند کنید به این صورت و بعد بذارید زمین و به این صورت. این شد در واقع چپ و راست. اما توصیه میکنم توی یک ست حدوداً 5 تا یک طرف انجام بدید بعد برید سمت دیگه. مثلا اگه چپ در واقع دست چپ و پای راست باشه به این صورت 1 2 3 4 5 این 5 تا این طرف 5 تا برای این طرف انجام میدید و طی انجام حرکت سعی کنید 2 ثانیه هم در واقع نگه دارید و بعد بیارید پایین. و این 5 تا حرکت رو انجام میدیم همونطور که گفتم هر طرف 5 تا و سعی کنید این حرکت رو توی 3 ست انجام بدید. خب این بود 5 تا حرکت ورزشی خیلی موثر که توی خونه میتونید برای درمان تنگی کانال نخاعی بخش کمرتون انجام بدید و اون بهبود رو حس کنید. فقط این حرکات رو شما باید حدود 5 الی 6 هفته به طور منظم و در هر هفته هم حدود 5 الی 6 روز انجام بدید تا بتونید نتیجه بگیرید. اگه دردتون خیلی زیاده بهتون توصیه میکنم 3 تا حرکت اول مخصوصا حرکت اول رو بیشتر انجام بدید. هر موقع از طول روز وقت دارید یا احساس میکنید که درد دارید میتونید حرکت اول رو انجام بدید. علاوه بر این ویدیو ما 2 تا ویدیو دیگه در مورد درمان دیسک کمر و کارهایی که نباید افرادی که دیسک کمر دارن انجام بدن ویدیو ساختیم و اونا رو تو این کانال منتشر کردم که الان روی صفحه میبینید. حتما بهتون توصیه میکنم این ویدیوها رو بعد از پایان این ویدیو ببینید و از اونها استفاده کنید. مرسی که همراهی میکنید. روزتون بخیر.